سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم با همدیگه خواص مفید انواع آجیل ها رو که باعث کاهش پروستات میشه و همینطور دارای 8 ویتامین مهم برای کاهش سرطان پروستات هست و بررسی کنیم. آجیل غذایی است که همه جا وجود داره، گرچه امروزه هم بعضی از حبوبات آجیل محسوب میشه که در واقع آجیل نیستند، مانند بادام زمینی که از دسته حبوباته. به همین دلیل باید به دنبال آجیل‌های مغذی بود. در واقع آجیل‌های مفید تامین کننده 8 ویتامین مورد نیاز بدن هستند و از رشد و گسترش هورمون آنتیژن که به بزرگی و در انتها به سرطان پروستات ختم میشه جلوگیری میکنند. همینطور این آجیل‌های مقوی میان وعده‌های مغذی و مفیدی هستند که برای قلب و سلامتی پروستات بسیار سودمندند. در اینجا چند نمونه از این آجیل ها رو بررسی میکنیم. اول بادام هست. از نظر علم تغذیه بادام در گروه آجیل قرار نمیگیره چون دانه میوه درخت بادام محسوب میشه. اما جالبه بدانید که 1/4 فنجان بادام تقریبا نیمی از نیاز روزانه به منگز و ویتامین ای که 2 ماده مغذی ضروری برای سلامت پروستات هستند تامین میکنه. همینطور منگز یک مواد معدنی برای تولید اسپرم و هورمون‌های جنسی ضروری است و در حمایت از سلامت کلی باروری نقش مهمی را داره. مردانی که منگز کافی دریافت نمی‌کنند ممکنه دچار اختلال نعوز، کاهش میل جنسی کم و اختلال در تولید اسپرم بشوند. همینطور وجود ویتامین ای در بادام یک آنتی اکسیدان قوی محسوب میشه که میتونه رادیکال های آزاد رو از بین ببره و در این حال یک عامل مهم در مبارزه با سرطان پروستات باشه. از 8 ماده مرتبط شیمیایی که ویتامین ای مینامیم، اونهایی که بیشتر در سلامت پروستات نقش دارند عبارتند از گاما توکوفرول و آلفا توکوفرول هستند که با هم و به طور جداگانه در بدن کار میکنند. یکی دیگر از فواید بادام اینه که چربی تک غیر اشباع موجود در اون برای قلب بسیار مفید می باشه. آجیل بعدی آجیل برزیلی است. شهرت این آجیل به خاطر منبع فوق‌العاده آنتی اکسیدان سلنیوم اونه. 1 اونس آجیل برزیلی نزدیک به 550 میکروگرم سلنیوم رو تامین میکنه که 10 برابر بیشتر از 55 میکروگرم مورد نیاز مردان در روزه. سلنیوم نه تنها رادیکال های آزاد رو از بین میبره بلکه به تقویت سیستم ایمنی بدن نیز کمک میکنه. محققان معتقدند که سلنیوم ممکنه نقشی در مبارزه با سرطان پروستات هم داشته باشه. به تازگی نتایج یک کارآزمایی بالینی در نشریه پروستات در ماه آگوست منتشر شد که گزارش میده که مکمل سلنیوم تأثیری بر بروز سرطان پروستات در مردان که در معرض خطر هستند ندارد. 699 نفر مرد که در معرض خطر بالای سرطان پروستات بودند و روزانه 200 میکروگرم یا 400 میکروگرم سلنیوم یا دارونما مصرف می‌کردند تا 5 سال تحت نظر بودند. در پایان محققان به این نتیجه رسیدند که مکمل سلنیوم ممکنه نقشی در پیشگیری از سرطان پروستات نداشته باشه. البته این بدان معنا نیست که باید آجیل رو از رژیم غذایی خودتون حذف کنید. البته هدف نباید مصرف بیش از حد آجیل برزیلی باشه، اما این میتونه یک مکمل سالم برای مصرف با آجیل‌های دیگه باشه. جالبه بدانید در 1 اونس آجیل برزیلی 4 گرم پروتئین موجوده که میتونه مقداری عالی از مس، مگنیزیم، منگنز و فسفر و چربی‌های تک غیر اشباع رو برای حمایت از سلامت قلب و عروق فراهم بکنه. آجیل بعدی پسته است. پسته موضوع مطالعه‌ای در سال 2011 بود که در اون محققان دریافتند مردانی که پسته مصرف می‌کردند عملکرد نعوز را بهبود می‌بخشه. به طور خاص مردانی که حداقل به مدت 1 سال از اختلال نعوز رنج می‌بردند و سپس به مدت 3 هفته هر روز 100 گرم پسته می‌خوردند بهبود قابل توجهی در شاخص بین‌المللی عملکرد نعوز از جمله عواملی است که مانند عملکرد نعوز و میل جنسی رو افزایش داده. اما چه موادی در پسته وجود داره؟
پسته منبع بسیار خوبی از آرژینینه، یک اسید آمینه که در حمایت از رگ‌های خونی و انعطاف پذیری اونها و افزایش جریان خون نقش مهمی داره. یک اونس پسته حاوی 6 گرم پروتئین بدون کلسترول و مقدار عالی تیامین، ویتامین B6، فسفر، مس و منیزیومه. از آجیل‌های دیگه میتونیم از گردو نام ببریم. گردو هم یک منبع عالی از اسیدهای چرب امگا 3 می باشه. گردو به دلیل داشتن اسیدهای چرب امگا 3 به عنوان تعاملی در مبارزه با التهاب و همچنین سلامت قلب بسیار ارزشمنده. تنها 1/4 فنجان گردو تقریباً 100% نیاز روزانه یک مرد به اسیدهای چرب امگا 3 رو تأمین میکنه. گردو همچنین مقدار بسیار خوبی از ویتامین ای رو در فرم‌های بسیار مفید مانند گاما توکوفرول فراهم میکنه. گردو همچنین در مبارزه با سرطان پروستات مفیده. مطالعه‌ای در مجله بریتانیایی تغذیه گزارش داد که موش‌های مبتلا به تومورهای سرطان پروستات که روزانه معادل 3 اونس گردو مصرف می‌کردند 50% کاهش اندازه تومور و 30% کاهش رشد تومور رو تجربه کردند. اگه گردو به موش‌ها کمک کرد که 50% از آنها کاهش پیدا بکنه، در مورد مردان هم صادق می‌باشه. مطالعه‌ای در این زمینه هم در مجله تغذیه و سلامت برای مردان انجام شد و طی یک مطالعه 8 هفته‌ای 21 مرد رژیم غذایی معمولی خود رو با افزودن 75 گرم گردو در روز شروع کردند. محققان می‌خواستن ببینن که چگونه مصرف گردو بر سلامت پروستات و عروق تاثیر میذاره. در پایان اونها دریافتند که خوردن گردو منجر به افزایش گاما توکوفرول میشود که وضعیت پروستات و عروق قلب رو بهبود بخشید. در اینجا یک نکته برای انتخاب و خوردن گردو وجود داره. سعی کنید کل گردوی تازه رو مصرف کنید، مخصوصا پوست سفید که مایل به شیری رنگه، چون تقریبا 90% از فیتونوترینیدهای مفید ضد التهابی به نام فنولول ها از جمله فلانوئیدها و تاننها در پوست سفید گردوی تازه یافت میشه. همچنین مطالعه‌ای هم در مورد رژیم غذایی آمریکایی‌ها انجام شد و نشان داد که با جایگزین کردن فقط 3 اونس گردو در روز به طور قابل توجهی باعث افزایش سلول‌های گاما دلتا میشه که زیر مجموعه‌ای از سلول‌هایی هستند که پاسخ‌های واکنش‌های التهابی لنفودی و میلوئیدی رو تقویت می‌کنند و به ویژه برای پاسخ‌های التهابی و ایمنی اولیه حیاتی هستند. همینطور تحقیقات قبلی نشان می‌دهد که مصرف گردو با افزایش وزن سن همراه نیست، ولی اگه مصرف و انرژی دریافتی از گردو بیش از اندازه باشه موجب اضافه وزن میشه. پس در مصرف گردو تعادل رو حفظ کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو با عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید، اونو لایک کنید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.